سلام، حالتون چطوره؟ من هادی هستم و خوش اومدید به اولین آموزش از سری آموزش های لایتروم موبایل. تو این آموزش ما قصد داریم با هم افکتی رو آموزش ببینیم که بیشتر به درد عکس های خیابونی میخوره. اگر از این سبک آموزش خوشتون میاد خیلی خوشحال میشم که کانالمو سابسکرایب کنید و اون زنگولش رو فعال کنید تا آموزش های بعدی رو از دست ندید. خب میریم سراغ آموزشمون. تو این آموزش کارهایی رو که من انجام میدم شما هم به ترتیب داخل لایتروم موبایل این کار رو انجام بدین تا بتونید این افکت خفن رو روی عکساتون اعمال بکنید. خب در این قسمت قبل و بعد رو مشاهده میکنید. خب تو این قسمت میتونیم روی این قسمت کلیک بکنیم و روی کریت پریست بزنیم و اینجا اسم پریستمون رو انتخاب بکنیم و روی دان بزنیم تا این پریست سیو بشه. خب وارد عکس بعدیمون میشیم. برای اینکه این تنظیمات رو روی عکسمون اعمال بکنیم چندین راه وجود داره. روش اول اینه که از این عکس روی این سه نقطه بزنیم و روی کپی ستینگز بزنیم، روی اوکی میزنیم و وارد این عکس بشیم و توی این قسمت روی پیج ستینگز بزنیم تا این تنظیمات اعمال بشن. دقت کنید که توی هر عکس ما فقط توی بخش لایت ها هم باید یه خورده تنظیمات رو تغییر بدیم. تنظیمات رو متناسب با اون عکس باید تغییر بدیم. روش دوم هم اینه که از این قسمت روی این قسمت بزنیم، وارد بخش لایبرری بشیم. توی بخش پایین یوزر پریست هست که این رو سیو کردیم، میتونیم از این قسمت استفاده بکنیم که مجددا وارد این بخش بشیم.
روی این پریست کلیک بکنیم، روی دان بزنیم و مجددا از این بخش توی بخش لایت ها میتونیم مجددا نور عکسمون رو تنظیم بکنیم. اگر از این سبک آموزش خوشتون میاد خیلی خوشحال میشم که چنل ما سابسکرایب کنید و اون زنگولش رو فعال کنید تا آموزش های بعدی رو از دست ندین. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.